افغانستان کشوری که بیشتر نام آن را در کنار بحران‌های گوناگونی که گریبانش را گرفتند دیده ایم و شنیده ایم. جنگ‌های داخلی، افراط‌گرایی، اشغال توسط نیروهای خارجی، مشکلات متعدد، تجارت مواد مخدر و تنها گوشه از اخبار و شنیده‌های ما هستند. در سالهای گذشته اما کشور ما رنگ دیگری به خود گرفته و در کنار دست و پنجه نرم کردن با بحرانها تلاش می کند که سر و سامان به وضع خود بدهد و تا حدی نیز موفق شده است. امروز می خواهیم قدم به کوچه پرنده فروشی کابل از جاذبه های افغانستان بگذاریم که در این شهر به نام کاه فروشی شناخته می شود و پیشینه آن به بیش از 200 سال قبل باز می گردد. کوچه به طول حدود 300 متر که عرض پهن‌تر قسمت آن به حدود 3 متر می رسد. در دوران‌های قدیم کاه فروشی مکان برای خرید و فروش کاه و علف بوده است. در این کوچه سابق که بود بیادر کاه فروشی میگفتن، کاه مفروختن، سوز مفروختن، زغال مفروختن، اینی چیزا مفروختن. پسان که شد این کابل کوچه برادر با کفتر فروشی منشور شد. کفتر فروشی پشت کفتر فروشی برادر سایره، گلسر، جل، بودنه، کوک، هر چیز در اینجا سودا میشه. کسایی که دلش بست نه میخرد میگیره، کسی که مفروشه نه مفروشه. اینطور است که کافروش ها روز به روز کم شدن. این پرنده فروش ها آمدن جایگاه را یا گرفتن. این حال تقریبا 50 سال شاید شود که پرنده فروشی از پیش کافروش ها بودن. این کوچه در ناحیه اول شهر کابل در منطقه مندوی پشت مسجد پلخشتی قرار دارد. در اطراف این کوچه مکانهای قدیمی و تاریخی از قبیل سرای مرغ فروشی، سرای سرکه، حمام کوچه کاه فروشی و مسجد آن نیز وجود دارد. گفته ها حکایت از آن دارد که در گذشته کسانی که از شهرها و ولایت‌های دوردست افغانستان حیوانات اهلی خود را به فروش به کابل می آوردند، در آن مکان از آنها نگهداری و اقدام به خرید و فروش آنها می کردند. مردم ما هر کس که به مون شوقش پسند خودش که می باشه همون چیزا میخرن میگیرن میبره خانه خود. کسی کارد خودت تیز میکنه، کسی چاقوی خودت، کسی تور خودت تیز میکنه، کسی بیادر قیچی خودت تیز میکنن. اینی که آل به نام کوچه کافروشی منشور است که کوچه کافروشی از سابق هست. این کافروشی بود. در گذشته در پایتخت افغانستان جز کاه فروشی کابل هیچ مکان دیگری برای خرید و فروش حیوانات، کاه و علوفه وجود نداشت. کوچه کاه فروشی تنها بازار کوچک برای خرید و فروش کاه، علوفه و حیوانات اهلی بود. غر پرنده سگا مفروشن اونجا سرایش هست. ای سگام سودا میکنن. گرگای میارن، گرگای خوبش سودا میکنن میبرن. بچه شینه این تو کاره. تو برا پیش مرغای کلنگی رو ببینید او سرای که چقدر مرغ کلنگی آوردن. برادر دیگه آوردن شوقی ها، هر کس شوقش. بیشتر عیاران کابل در محدوده کافروشی کابل زندگی می کردند که از آن کاکه های عیاران و قلندران که کاه فروشی داشتند می توان آقای غفور بیگار در آن نام برد. غفور بیگارده خو گرده نداشتم اگه در دورش جمع شد. میگه گرده تا چی کردی؟ میگه فروختمش. پالوان بود در اما تا تیار تکلو سوزک. بچه بس فهمیدی دیگه اینمی کار و بار مردم بود. اینمی اسم خان آقاست، پسر مرحوم پالوان جان آقا که مدت 11 سال میشه که می کسب کار پدرم یعنی شکسته بندی دیدم کوچه کافروشی پیش میبرم. قبلا پدرتان؟ بله، مدت 35 سال بیشتر از او همیشه پدرم همین کار شکسته بندی پیش میبرم.
تاریخ نامگذاری کوچه کافروشی برمیگردد به زمان حکمرانی تیمورشاه درانی. چنانکه در روایت تاریخی آمده است، پس از درگذشت احمدشاه درانی، پسرش تیمورشاه درانی پایتخت افغانستان را از قندهار به کابل انتقال می دهد و این اقدام وی تحولات چشمگیری را در کابل دامن می زند. از جمله آن تحولات نامگذاری محلات و کوچه ها در آن شهر است و کوچه کافروشی کابل یکی از آن مکانها به شمار می رود. کوچه کافروشی کابل اکنون دیگر محلی برای حضور کاه و علوفه فروشان قدیم نیست، بلکه حالا این محله سرشار از زمزمه های پرندگان زیبا و خوش آواز داخلی و خارجی است. در اینجا از سال چند بگویم که از سال 35 به ایشون ناده کوچم میایم و رفت آمد داریم. کبوترهای زیبا و سفالهای زینتی نیز در این کوچه به فروش می رسد و انواع خوراک‌های سنتی افغان مانند شیش کباب، چاینگی و شوربای پاچه در آن محله پخت و پز و ارائه می شود و علاقمندان ویژه خود را دارد. از گذشته‌های دور تا اکنون بازار کوچه کافروشی به عنوان یکی از نقاط دیدنی کابل بازدید کنندگان داخلی و خارجی ویژه خود را داشته است و پرندگان خارجی نیز در آن بازار به فروش می رسد. ناگفته نباید گذاشت در زمان حکومت ظاهرشاه پهلوانان نامی نیز در این چهارراه اطراف کوچه کافروشی مکان داشتند و این کسب را پسران آنها به ارث بردند. آنها قصه های شیرین از زمانهای پهلوانی پدرانشان دارند و گلایه های نیز از اکثر شکسته بندهایی که از پدرکلانهایشان این را به ارث بردن را نیز بیان می کنند. به خاطر است که دکان اینجا زیاد است. این بازار میذاره فرصتی زیاد داره و در اینجا نمی چاینکی پزاس و مثال شیش کباب و پاچه پزی و چیزا در کوچه است که از مسابق آمود و امیالم با اونمون نام مردم میاده اینجا استفاده میکنن. کوچه کافروشی منشور است که کوچه کافروشی از سابق هست. این کافروشی بود به نام کافروشی. حال در اینجا هر چی سودا میشه فروخته میشه. بله دیگه از قبیل کوک و بودنه و گلسر و سایره و قمری و کوک. مرد کهنسالی که چندین دهه می شود در کوچه کافروشی مصروف فروش پرنده است، چون این قصه ها و اشعار خود را با ما شریک می سازد. میگه در این دنیای ناکامی ندیدم روی آسایش، در این دنیای ناکامی ندیدم روی آسایش، متاع غم کشیدن مانده میراث از پدر ما را. یک نفر دو تا زن داشت و ای همین صبح که میشه دیده سرازی غال مغال بیبند و باری در خانه زیاد بودیم می آمد دیگه در یک جای بلندی همین جای قالینچگه که هوار میکرد و میشیشت. یک نفر دیگه گفت والا ما هر روز میبینم این آدم در اینجا آرام میشه نه. گفت ما برو از این پرسان کنم که چرا؟ رو گفت بیادر چی میکنی؟ گفت والا نمیشه بیادر آرام نشیشتیم سیل میکنم مثال دریا و کوه و دیگه و دیگر. گفت والا بسیار آرام است. گفت گفت ما چطور کنم که ما نمیتونم یک آرامیش ببینم دیگه. گفت ما برو بیادر یک زن دیگه هم کن. گفت زن داری؟ گفت یک زن دیگه هم کن. گفت خب گفت این رفت یک زن دیگه کرد. زن دیگه که کرد که یک ماه دو ماه و سه ماه که تیر شد که جنگ بین از زنها و از چیز افتاد یا می قالینچه را گرفت آمد در پایی گفت بیادر خدا خیرت نده، خودت خود در جنجال بودی ما رم در جنجال انداختی. او میگوید هر تحولی که در کشور رخ داده است ولی هیچ تغییری در کوچه کافروشی و بازار پرنده ها نیاورده است. هنوز هم پرنده ها با همان اشتیاق زمزمه می کنند و از سروده های سرشار از انرژی نیز ما را مستفید می سازند. مشاقی کفتر سایره کفتر سیاه پتنگ باشه، سرخ پتنگ باشه، زرد پتنگ باشه، زردسار باشه، سرخسار باشه. اینی کفترها بسیار خوشم میاد.
عراقی های نو باشه، سرخ همطور قد بلند باشه. هر زمانی که یاد از کوچه کافروشی کابل کنیم، پیش و بیش از هر چیز زمزمه دلانگیز پرندگان این مکان به ذهن می آید. کوچه کافروشی کابل هر روز صداها و هیاهوی خاص خود را دارد، اما روزهای جمعه بیروبارتر از روزهای عادی هفته است. در این روز مردم حتی از دورترین نقاط کابل و شهرهای بزرگ دیگر افغانستان برای خرید و فروش حیوانات و پرنده های خود به اینجا می آیند و روزهای جمعه این بازار جنب و جوش و حال و هوای دیگری دارد، بخصوص در فصل بهار و تابستان. 40 دانه کفتر در خانه دارم، 40 تا، بله، که 40 تا دوتاش در چوچه است، دگاش در پرش است و شوقی نگاه کنیم. ملاقی را خوش ما نمیایی بدن. از ما کفتر خیل باشه که میلاش کنی، اگر بشینه در خانه خود بشینه در خانه، شش دست دوست، اگر نشش پس در خانه صاحب خود هر جایی که باشه میدستانه خدا. اینه تو کارها داره. مزهش، لذتش، اگر شما که دلتان میشه خودتان اون خوش کنین از کدام رقمش، سیاه سینه، سرخ سینه، زرد پتنگ، سرخ پتنگ، سیاه پتنگ، زرد چار، سرخ چار، در بودی روشن، عراقی، سعودی روشن، نام داره کلش نام داره. قربانش جام دیگه. کوچه کافروشی کابل شاید تنها مکان تاریخی در این شهر است که از دود و آتش جنگ‌های داخلی مسئول بوده و ویژگی‌های تاریخی آن همچنان دست نخورده باقی مانده است. در این کوچه نیز مسجد تاریخی را می‌بینید که مشهور به مسجد کافروشی است، اما در زمانهای سابق این را به نام مسجد حاجی خانه می‌نامند. در این مسجد طبق شنیده‌ها قبلا کمتر از 20 نفر نماز می‌خواندند، چون فضای کافی برای نمازگزاران نبود. اما حالا با همکاری شهروندان کشور این مسجد گنجایش بیش از 50 تن از نمازگزاران را دارد.